به نام خدا. کتاب معجزه‌گر خاموش، ادامه شهود و مکاشفه. مکاشفه و شهود مستلزم بکارگیری نیروی درونی خود برای برقراری ارتباط کاملتری با زندگی و خواسته هایتان است. همان نیرویی که همه اشیا و پدیده ها را به جهان فیزیکی می آورد و شما را هم آورده است. اما اگر احساس شایستگی نکنید، فرایند طبیعی انرژی را به داخل زندگیتان مختل می سازید و وقفه‌ای به وجود می آورید که کار مکاشفه را غیر ممکن می سازد. شما دارای توانایی‌های بسیاری هستید. چنانچه افکار شما به هر دلیلی بر پایه تصوراتی مبنی بر عدم شایستگی قرار داشته باشد، در این صورت چیزی را مشاهده نخواهید کرد. این فکر که فراوانی و معنویت با هم ناسازگار هستند، افسانه‌ای است که روی بعضی از ما تأثیر می‌گذارد و بزرگترین مانع در راه احساس شایستگی است. این مطلب که فراوانی و جهان معنوی ناسازگارند، به وسیله افکاری تغذیه می‌شوند که تصور و آرزوی چیزهای مادی را نادرست و ناشی از خودخواهی می‌دانند. نگاهی به اطراف خود بیاندازید و فراوانی و بیکرانگی جهانمان را مورد توجه قرار دهید. وسعت جهان را از هر سو ادامه دار ببینید و گسترش آنچنان است که توانایی ما قادر به درک عظمت آن نیست. این وفور و کثرت از همان نیرویی جاری می شود که جوهره اساسی ما نیز از آن نشأت می گیرد. شما و جهان یکی هستید. در این باره هیچ اشتباهی روا نیست. همه آنچه که در پیرامون خود می بینید بخشی از مکاشفه مادی روح است. ماده، خیال بیهوده و خبط بصر یا هر چیزی که نباید می بود نیست، بلکه ابزار لازمی است که از طریق آن روح خودش را روی این سیاره هستی بخش مشخص می سازد. این احساس که آرزو کردن و تجلی مادی غیر معنوی و ناشی از خودخواهی است، در واقع تقسیم جهان روحی و مادی به دو قطب مخالف است. وقتی بپذیریم که با روح و ماده سازگاری ندارد، حضور روح را در ماده به منزله سرچشمه و نیروی توانبخش آن انکار کرده ایم. همچنین منکر توانایی‌های خودمان به مثابه موجوداتی روحانی شده ایم. دلیلی برای احساس شرم به خاطر اینکه خواهان حضور اشیاء در زندگیتان هستید وجود ندارد. خیلی بهتر است که خود را شایسته و مستحق داشتن هر آنچه که در زندگیتان رخ می نماید بدانید و بخواهید در رقص خلقت به منزله مخلوق شرکت کنید. وقتی آماده مشاهده آن پدیده ها با هم شدیم، آنها تبدیل به کلی هماهنگ می شوند و ما داغ خودخواهی را از خویش می زداییم. همان گونه که همه ما یک کل هماهنگ شامل روح و ماده ایم، عالم هستی نیز همان گونه است. روند زندگی فرایندی رازگونه دارد. این راز آلودگی توسط نیروی خلاقی اداره می شود که وقتی ما به درستی شایستگی دریافت برکات آن نیرو را به صورت مادی احساس می کنیم، قابل شناخت است. فراوانی و کثرت شیوه نیروی خلاق در عالم است. شما حق دارید از این فراوانی بهره مند شوید و نور خوشبختی را به همه کسانی که در زندگی با آنها روبرو می شوید بتابانید. با کوچک و بی اهمیت شمردن خود هیچ سودی نمی برید. مشکل مربوط است به تغییر ذهنیت خودتان درباره شایستگی اساسی برای دریافت همه مواهب خداوندی، اعم از مادی و غیر مادی. تلاش‌های زیادی در کار بوده است که ما را متقاعد سازد که لیاقت دریافت همه آنچه را که زندگی باید ارائه دهد نداریم. خیلی از ما از همان دوران کودکی بسیاری از چیزهای بی‌ارزشی را که منیت‌ها بر سر راهمان انداختند پذیرفته‌ایم.
احساس شایستگی در برخورداری از نعمات و رسیدن به آرزوها بخش قابل رؤیت زندگی درونی شماست. شما به مقوله دوگانه روح و جسم تقسیم نشده‌اید، بلکه جزئی از نیروی الهی خداوند هستید که خالق دانای همه چیز است. ما انسانیم، ولی بی هیچ کتمانی نشانه وجود خداوند هستیم. یکی از دلایلی که کودکان اغلب ذکاوت فوق‌العاده از خود نشان می‌دهند این است که هنوز اندیشه محدود بودن از طریق هیپنوتیزم به آنها القا نشده است. اگر بتوانند در مقابل این افزون خواب آورنده مقاومت نمایند، قادر خواهند بود همچنان هوشمند باقی بمانند و در زندگی زمینی خود نامحدود بودنشان را نشان دهند. خیلی از مواقع تحت تاثیر افکار زیانبخش دیگران خود را فاقد شایستگی می‌پنداریم. به پند و اندرز آنهایی که دارای خودپروایی کمتری هستند و می‌کوشند نفوذ و قدرتشان را روی ما اعمال کنند گوش می‌دهیم. آنگاه تاییدات خارجی را درباره ناشایستگی خویش قبول می‌کنیم و خود را آنگونه که دیگران به ما القا نموده‌اند باور می‌کنیم. این فراتر از محدوده فهم بیشتر کودکان و نوجوانان است تا بتوانند در مقابل این القاءات مقاومت نمایند. ولی به عنوان افراد بزرگسال می‌توانیم به این خواب مصنوعی نگاهی بیاندازیم و خودمان را از بیهودگی و بطالت آنها رها سازیم. در این میان لازم است بدانید شما بخشی از نوری هستید که هر انسانی را منور می‌سازد. شما گواه و دلیلی بر وجود خداوند هستید و در اجزای وجود فردی خود خدا را در خویش دارید. بنابراین باید بتوانید با یقین کامل بگویید خدا در من است و من از خدایم. این است حقیقتی که شما را از احساس بی‌لیاقتی در جذب همه خواسته هایتان آزاد می کند. درباره خواسته هایتان چنان بیاندیشید که آنها را روح در ذهنتان جا داده است و اینکه آن خواسته ها در احساس عشق و خدمت منزل کرده اند و دقیقاً چه چیزهایی هستند که اراده خداوند بر تعلق آنها به شما قرار گرفته و لذا راه مستقیمی برای دریافت آن نعمات است. فکر اینکه آرزو نشانه خودخواهی است را از سر بیرون کنید. آرزوهایتان ابزاری است که به شما کمک می‌کند رشد نمایید و کاملیت جهان هستی را تجربه کنید. هر زمان که احساس بی‌لیاقتی در تجلی بخشیدن به خواسته هایتان به شما دست می‌دهد، به خاطر بیاورید که هیچ کس بی‌لیاقت نیست و آن انرژی الهی که در وجود شما جاری است، در وجود همه بندگان خدا جریان دارد و همه لایقند. این واقعیت نیز در شما صدق می‌کند. خودقبولی چیزی است که باید بدون قید شرط در ضمیرمان شناخته شود. قبول داشتن خویشتن لزوماً به معنی قبول همه رفتارهای خود نیست، بلکه معنایش رد کردن و اجتناب از خرابکاری‌های ناشی از خودبیزاری است. اگر تحت تأثیر حالت خودانکاری باشید، نمی‌توانید حس کنید که لایق بخشندگی و کرامت جهان هستی هستید. انرژی درون شما روی نقصی که درون شما هست و گله‌مندی از خودتان یا کسی که آن را گوش می‌دهد متمرکز می‌گردد. در نتیجه انرژی درونی شما به علت بروز خشم، گناه، ترس و رنج تضعیف شده و مخلوطی از همه اینها امکان شهود و تحقق آرزویتان را از شما سلب می‌کند. به یاد داشته باشید توانایی جذب بر پایه این فکر که آنچه که باید باشد همکنون هست قرار دارد. چیزی که آرزویش را دارید همکنون اینجاست
و فقط میتواند در زندگی آنی شما جریان یابد، به شرطی که صادقانه خواستار آن باشید. خودانکاری عدم توانایی‌تان را در ابراز انرژی هوشمند و مهربانی که خواهان خدمت به شماست تضمین می‌کند. خودانکاری بر اتحاد با نیروی الهی خدشه وارد می‌سازد. تنها شما قادر به تغییر آن هستید. توانمندی برای چنین تغییری چیزی نیست جز احساسی درونی به اینکه در همین لحظه قدرت ایجاد دگرگونی را دارید.